سلام دوستان، امیدوارم که کلیپ قبلی رو دیده باشین و خیلی هم ازش استفاده کرده باشین و خیلی چیزا رو ازش یاد گرفته باشین. این کلیپ قبلی من باز اومدم با کلیپ دوم با آموزش‌های جدید و بالاتر از سطح کلیپ قبلی میخوام به شما یاد بدم. خب من این حرکاتی رو که میخوام به شما یاد بدم و تندش رو اول میزنم دوستان، بعد بهتون میگم که چجوری باید این حرکات رو بزنم. حرکت شماره 4 رو می‌خوام که حرکت بالا پایین. خب تفاوت این حرکت با حرکت شماره 2 تو کلیپ قبلی اینه که چپ و راست داشت، بعد اینجا چپ و راست حذف میشه. خب پس ببینید اینجوری نانچکو رو میگیریم میاریم بالا، میاریم بالا. خب از تو زاویه هم میرم ببینید دوستان. میگیریم بچه میاریم پشتمون، بعد با اینکه دستمون میگیریم بچه اینو میاریم بالا، با اینکه دستمون میگیریم دوستان. اینو میاریم بالا، اینو میاریم پشت بچه، اینو میاریم پشتمون، بعد با اینکه دستمون میگیریم. این یکی زاویه هم میرم ببینید دوستان. بعد چی میشه ببینید اینو که گرفتیم، ببینید دوستان. بعد بالا رو ول میکنیم، بعد دوباره میاریم پشتمون میگیریم از پایین، بعد دوباره بالا رو ول میکنیم. پس میشه همین. ببینید دوباره از اون زاویه هم میرم دوباره دوستان. حرکت شماره 5 رو میخوام بکنم. خب ببینید دوستان، حرکت شماره 5. خب نانچکو رو میارید بالا، میگیرید، بعد میارید زیر بغلتون. دوباره توضیح میدم. میارید پشت، اون یکی دستتون پایین میگیرید، بعد میارینش بالا، میارینش بالا، بعد بیره زیر بغلتون. پس شد دوباره میگم. میارید پشتتون میگیرید، میارید بالا، میره زیر بغلتون، بعد حالا رفت زیر بغلتون. حالا دوستان رفت زیر بغلتون. حالا حرکت بعدش رو باید اجرا کنید. پرت میکنید نانچکو رو، پرت میکنید. ببینید دوستان پرت میشه. پس شد این نانچکو پرت میشه. این که زیر بغلتونه، زیر بغلتونه پرت میشه جلو، پرت میشه جلو، دوباره میاد زیر بغلتون، پرت میشه به جلو، دوباره میاد زیر بغلتون. از اون زاویه هم میرم ببینید. بچه شد آموزش شماره 6 رو میخوام باشم. ببینید اول اجرا میکنم. اگه شد از پشتتون اگه دستتون میگیرید، بعد میره
روی چپ راست بعد از پشت می‌کنم. باید بریم بالا. پشتم میزنم. بازم از زاویه هم میزنم. دوستان تمامی حرکاتی رو که زدم میخوام به صورت آهسته براتون اجرا کنم. خود دوستان از اون زاویه هم براتون اجرا کنم. خب دوستان حالا وسطش رفتم تندش هم براتون میرم بریم. خب از اون زاویه هم میزنم. دوستان امیدوارم که از این کلیپ هم بهره ببرید و تمرین کنید. خب بازم من تاکید میکنم دیدن کلیپ ها کافی نیست، باید تو خونه هم تمرین کنید. بازم میگم بازم جا فرقی نمیکنه، تو خونه هر جایی میخواید تمرین کنید. و ممنون از کسانی که فیلم منم دیدن کردن که اسمش پیروزی عاشقانه. ممنون که دیدن کردین از فیلم من. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و دوستان منتظر قسمت دوشم باشید. و بهتون قول میدم که قسمت بعدی هیجان انگیزتر از قسمت‌های قبلی باشه. قول میدم که دوش هیجان انگیزتر از قسمت اولی. حتما دیدن کنید. به دوستانتون هم میگید که از فیلم ما دیدن کنید. پس تا کلیپ بعدی خدا نگهدار.